ويا مظلوم بأرض كربلاء. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله. مرحبا عزاداران مظلوم کربلا. ایام روز عاشورا ابا عبدالله الحسینی شهادت مولای دامن لچله دعا بیا فریت خدم الله حاضر سون فید بن مجالسی حق تمام بس خدایا ای علما کنی زبانی نو دیو پیام تاثیر شزده بس یا الله. پروردگارا ای علما کنی سایوں ای که قائم دائم یا الله. خدایا بحق محمد و آل محمد محرم الزگوی کنا ابا عبدالله الحسینی کرتک زرن بلاندون من اوسط پروردگارا مید قلیل زحمت پر درگاه رب العزین قبول و منظور بس یا الله. پروردگارا بحق محمد و آل محمد ندس نزگغت ابا عبدالله الحسینی من تقصک من پیت پی تبرکات کن گاما یر درگاه رب العزین قبول و منظور بس یا الله. میگامی توفیقات خیرین اضافه شزده بس یا الله. پروردگارا آزاداری مظلوم کربلا دنیا دگاه کنی اللذس نارن یر حفظ امانی یا الله. پروردگارا بحق محمد و آل محمد دشمنان اهل بیت دشمنان اسلام نیس و نابود بس یا الله. پروردگارا بحق محمد و آل محمد ندس نزگغت غیرگل سوف مرحومین کن لیا مغفرت شزده بس یا الله. خدایا بحق محمد و آل محمد بحق ابا عبدالله الحسین سجاد گوسن اسکی که شخص ودا بسپون ندس نزگغت خدایا غیر درمیانیت بی مریضون لشفای کلی و واجلت بس یا الله. خدایا میا ده وقت پندرس نزگغت ابا عبدالله الحسین استریمو زینم نبس پی ودا پندرس نزگغت پروردگارا ابا عبدالله الحسین استریمو ندس ودا بیا شغفنا خیمین حسین بیون الله گودان قتلگاه الله شغفلا امر بزگوی که تن من حسین لعادت ید پتران لعباس خیال لعلی اکبر دک پیت بی اجرکم علی الزهرا خیمیر بزگوی کتون من نتران لعباس توم ممد نخیان لعلی اکبر توم ممد کسل بیون الله استریما چوچو یری حسین یکا و تنها سون زدوا غربتا زر کسل بیون الله حسین لعادت ید پیانا